دیوارنگاره‌ها یا نقش برجسته‌های تشکیل شده از سنگ و کاشی‌های کوچک رنگی نمونه‌ای از تزئینات معماری ساختمان‌های تاجیکستان است که با طرح مضامین مرسوم هنری، نقوش گیاهی و انتزاعی، سنت‌های مردم و رویدادهای تاریخی این سرزمین را روایت می‌کند. دیوارنگاره‌هایی به جای مانده از دوران شوروی که شکل و فرم آن اکنون تغییر کرده است. موضوع اکثر این دیوارنگارها و عملاً بیشترینشون هم با موضوع همون سیاست حکومت شوروی بود که حتما در اونجا داست چکش و این ایده های مارکسیسم و لنینیسم از اینها در اونجا جای میکردند. بعد پاشخوری اتحاد شوروی و صاحب اختیار شدن تاجیکستان، اون دیوارنگاره هایی که ساخته میشوند بیشتر به تاریخ مردمی خلق تاجیک، به فرهنگ مردمی تاجیک ربط دارند. دیوارنگاری سابقه طولانی در آسیای مرکزی دارد. آثار کشف شده در منطقه پنجکنت تاجیکستان حکایت از تاریخ 4000 ساله دیوارنگاری در این منطقه دارد. در شهرهای آسیای میانه این صنعت خیلی رایج می آورد، خصوصا در شهری ورخشه بخارا، افراسیاب سمرقند. مثلا از پنجکنت قدیم پیدا کردن یک صحنه بزرگی که 11 متر طول دارد، 1.5 متر بلندی. در اونجا کاملا اون هفت‌خوان رستم تصویر یافته است. یا که صحنه دیگری داریم ما با نام هفت‌خوان اسفندیار که کاملا این هم در روی این صحنه ها تصویر یافته است. این سطوح وسیع و پرمخاطب اکنون نه تنها وسیله‌ای برای هنرنمایی بلکه شیوه‌ای برای آگاه سازی تاجیکان از گذشته تاریخی خود می باشد. رضا کریمی، صدا و سیمای جمهوری اسلامی ایران، دوشنبه، تاجیکستان.